در مرکز ناحیه دیوشتیج شهرک قونچی کارهای آبادانی و کبودیزارکنی با مرام ادامه دارد. در معرکه کبودیزارکنی کوچه و گلگشت و خیابانها از جانب کارمندان کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمانلی ماه‌های مارس و اپریل بیش از 4000 گل‌های موسمی آرایشی و نهال درختان همیشه سبز شنانیده شده. کاربری در این سمت متشکلانه ادامه دارد. در اساس دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهر آباد زیبا و با ترتیب درآوردن حدود شهرک قونچی ناحیه دیوشتیج از طرف خواجگی منزلی کمونلی ناحیه دیوشتیج یک قطار کارها به سامان رسانده شده است. در کارخانه ما زیاده از 39 نفر کارمندان کار فعالیت نموده از سحری بر وقت برای تازه آزاده نمودن حدود اطراف شهرک قونچی کارهای نظارت را به سامان رساندند. عین حال برای گلگلشکوفی حدود شهرک از طرف کارخانه زیاده 2500 بیخ قلمچی گلهای هرخیلی موسمی صدبرگ شنانده شده. آن را به اطراف تمام کوچه های شهرک تیار کردیم که روزهای نزدیک آنها را میشنانیم و زیاده از 2000 بیخ ارچه صنوبر هم نیز تیار کردیم. آنها را به جایهای اساسی شهرک میشنانیم. ماموریت و جامعه مهنتی کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمانلی ناحیه مقصد پیش گذاشتند که کارهای آبادانی را وسعت بخشیده برای آباد و نظرآبا کردن یک گوشه دیار بهشت‌آسایمان سهم نظر رس گذارند. در کارخانه 5 автомашини نقلیاتی خدمت میرساند که ما بهر آباد و تازه کردن آن از پرتوها تازه کردن و پرتوگاه برده میرسانیم. و من همین را گفتم که با تشبثی بی‌واسطه رئیس ناحیه ما محترم اشرفعلی جلیل‌زاده برای باز خوبتر آبیاری نمودن شهرک با قبرهای پلی‌اتیلنی آبهای دهنسای میگوییم نزدیک کردیستند که این بهت برای آینده باز هم با آبی پلیزی تامین کردن کارخانه و حدود شهرک می باشد. در نتیجه وسعت بخشیدن کارهای آبادانی و سازندگی طی سالهای اخیر مرکز ناحیه دیوشتیج شهرک قونچی سیمای تازه کسب نموده بهر با دستاوردهای نظررس پیشواز گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه تدبیرهای نظررس روی دست گرفته می شوند.